بلغ الأولى بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله. ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظیم. در مورد انجام امور دنیوی گاهی اوقات شخص به تنهایی خود نمیتونه که امور خود پیش ببره، عاجزه، ناتوانه از ای که خود او کارهای دنیوی خود را که به نفع او می باشه و یا ای که ضررهای احتمالی را از خود به تنهایی خود دور بکنه. پس به خاطر کارهای خود را به کسی مسپاره که او را میشناسه و شناخت او نسبت به شخصی که کار به او مسپاره کامل می باشه. قدرت او را و توان او را نسبت به انجام و پیشبرد بهتر ای امور میدانم. به اونجیه که شخص به این نفر کار مسپر و اعتماد میکنه به ای که انشاءالله منفعت به ما به بار میاره و ضررهای احتمالی را از ما دور میکنه. ولیکن چنین نیه که هرگاهی که یک شخص کار خود را به کسی سپرد بالکل دیگه غافل بشینه و از کار کردن خود این نفر باز ایسته. نه، بلکه مقدمات و اسباب و حالات این نفر فراهم میکنه و تقدیم میکنه به شخصی که کار به او سپرده. بعد از او اطمینان میکنه، اتکا میکنه به شخصی که صاحب قدرت و مهارت میباشه که حتما این کار انجام میده و پیش میبره. انسان هم نسبت به امورات خود همینطور میباشه. رابطه که در مابین انسان و خالق او هست همین گونه که در جلب منفعت و در دفع مضرتها از خود به ذات خود ناتوانه، نمیتونه که خود او فایده را مستقلاً به خود موجود بکنه و ضرر را از خود دفع بکنه به استقلال خود. انتم الفقراء الی الله. پس عجز و فقر خود خور میدانه. هنگامی که عجز و فقر خود را بدانه و خداوند تبارک و تعالی را به قدرت، به علم معتقد باشه و او را بشناسه به ای که صاحب قدرت و صاحب علمه، اونجایی که
کارهای خود را به پروردگار میسپاره، منفعتها را، دفع ضررها را، همگی را از خود به خداوند تبارک و تعالی سپرد میکنه. اینجا که یک طرف میشه موکل، طرف دیگه میشه وکیل، و حالت قلبی که برای این شخص به وجود میآید به اعتبار اعتماد به پروردگار، این حالت توکل گفته میشه. این حالت توکل. جناب حضرت شقیق بلخی رحمه الله میفرماید کسی که خداوند تبارک و تعالی را به قدرت نشناخته باشد، او خدا را نشناخته. معرفت پروردگار به قدرت این عبارت از شناخت پروردگار. چگونه او را متصف با قدرت بشناسیم؟ هرگاهی که اعتقاد بکنی به ای که خداوند آنچنان قدرت داره که دست داشته مرا به دیگری میتونه بده، دست داشته دیگری را به من میتونه ارزانی بکنه، اونجا که خداوند تبارک و تعالی را به ای که متصف با قدرت هست شناختی. حاتم ابن عاصم رحمه الله یکی از شاگردای شقیق بلخیه. میفرماید که من از شقیق بلخی پرسیدم که چگونه خدا را بشناسم، یعنی کی میتونم که بگم من خدا را شناختم؟ میفرماید هرگاهی که توی شخص نسبت به پروردگار چنان رابطه پیدا کردی که خدا را انیس خود دانستی، جلیس خود دانستی و مشتکای خود دانستی، اونجا که میتونی بگی ما خدا را شناختم. میپرسه که چگونه خدا را صحیح بشناسم؟ میفرماید هرگاهی که به قلب خود نظر کردی، وجدان تو و قلب تو به تو این فتوا میده که خدا را به طریق کامل و صحیح شناختی یا نه. او چگونه؟ اتکاء تو به وعده مردم و اتکاء تو به وعده خدا. هرگاهی که تکیه تو به وعده پروردگار بیشتر باشه از اتکاء تو به وعده مردم، یا به عبارت دیگه طوری که معروف کرقی رحمه الله میفرماید، ابراهیم ادهم رحمه الله میفرماید که قطع علایق نه بلکه نقص علایق. هرگاهی که پیوند تو با خدا، رشته معنوی تو با خدا بیشتر شد و بیشتر باشه از رشته و پیوند معنوی و قلبی تو با مردم، اونجا که میتونی بگی ما خدا را به طور کامل و به طور صحیح شناختم. اونجا که
اطمینان قلبی تو با خداوند تبارک و تعالی بیشتر میشه از اطمینان قلبی تو به مردم و به عباد الله. همین عینه توکله. هرگاهی که یقین تو به خدا بیشتر شد از یقین تو به مردم، اعتقاد تو و اتکاء تو و اطمینان قلبی تو به خداوند تبارک و تعالی بیشتر شد از اتکا و اعتماد و اطمینان تو به بنده، اونجا که واقعا میگی که من توکل علی الله کردم. این شخص متوکل گفته میشه. خداوند هم وکیل، زیرا هم عالم به مصالح بنده و هم قادر به تحقیق و اجراء مصالح بنده. ولیکن اینطور نیه که تنها اتکاء با خدا بکو و تنها یقین داشته باش به که خداوند این کار مرا میکنه ولیکن خودتو غافل نشسته باش. نه، همین امور دنیوی ما را به معنا میرسانه. مقدمات را، اسباب را، وسائل را، دلائل را و عریضه را میبایست که به وکیل تسلیم بدیم، در هر آن و در هر لحظه مناسب با او یک ارتباط داشته باشیم. بعداً به اساس مهارت او، به اساس قدرت او و زور او تکیه میکنیم به او. بنده هم نسبت به خداوند تبارک و تعالی با ای که او را وکیل میکنه، مسپار امورات خود، جلب منافع و دفع مضرات را به او تعالی مسپاره، لیکن چنین نیه که از اسباب غافل باشه. نماز این نخوانه، روزه این نگیره، سببهای دنیوی را حتی این نفر موجود نکنه و به کار نگیره. نه، اسباب دنیوی را به کار ببر. نماز و طاعت و عبادت خود را انجام بده، لیکن بعد از او بسپار به پروردگار که پروردگار در حق توی بنده چی عجیب کردار انجام بده. تو عمل خود را به پروردگار بسپار و ببین که عکس العمل پروردگار نسبت به توی بنده چی می باشه. توکل به این معنا نیه که دل از هر چیز بریدن و قطع اسباب را کردن. نه، توکل عبارت از دخول فی العبودیت والانقطاع عن الانانیت. ای که بندگی خود را بیشتر کنی به خداوند تبارک و تعالی، شناخت و اعتماد خود را، اتکای خود را به خدا بیشتر بکنی، این را گفته میشه توکل. ابن عباس رضی الله تعالی عنهما میفرماید که کان اهل یمن یحجون ولا یتزودون، به حج می آمدن، زاد و توشه و راحله به خود نمی گرفتن، از اسباب ظاهری کار نمی گرفتن. چی می گفتن؟ و یقولون نحن متوکلون، ما متوکلیم. فاذا قدموا مکه یسألون الناس، هنگامی که به مکه می آمدن، چون پول زاد توشه با سفر خود نداشتن و در سفر خود با خود نداشتن، شروع میکردن به گدایی از مردم. دست به پیش ای بگیر، دست به پیش او بگیر. فنزلت و تزودو
فإن خیر الزاد التقوا. از اسباب کار بگیرید، از آلات و امور دنیوی کار بگیرید. کار نگرفتن از آلات و اسباب دنیوی این را توکل گفته نمیشه، بلکه یک صحابی با شطور خود میاد به پیش پیغمبر علیه السلام که اعقلها و اتوکل او اطلقها و اتوکل، بسته کنم و به خدا توکل بکنم که این گم نمیشه، یا ای که ادعها و اتوکل اطلقها و اتوکل او ریاله بکنم و به خدا توکل کنم. پیغمبر علیه السلام میفرماید که از سبب دنیوی کار بگیر، عقلها بسته کو، در توکل زانوی اشتر ببند. از اسباب ظاهری کار بگیر لیکن دل به اسباب ظاهری مبند. اسباب را کار بگیر لیکن دل را به مسبب الاسباب تعلق بده، به او اتکاء تو بیشتر باشه، او را مؤثر و علت مستقل بدان، به خاطر ای که حفظ منافع تو را پروردگار میکنه، دفع مضرات از تو میکنه. پس توکل تنها جنبه اعتماد نیه، بلکه عجز خود را دانستن، اعتماد به برتر از خود در علم و در قدرت کردن، ولیکن رابطه با او را سست نکردن، تعلقات را با او تنگ کردن، نه گسستن تعلقات. ورنه ای جهله، این نادانیه که یک نفر انجام میده. حضرات محدثین رحمه الله و رحمهم الله جناب حضرت مولانا زکریا صاحب میفرماید که اسباب به چند قسمه. یک سببیه که یقینه بر ای که در صورت انجام دادن همون سبب و استفاده از اون سبب ما به مطلوب خود میرسم. اگر همین سبب انجام ندم به مطلوب رسیده نمیتونم. به تجربه ثابت شده یک امر عادی می باشه، پس گذاشتن این سبب حرام، ترک این سبب حرامه، بلکه واجب استفاده از اون سبب. برعکس گاهی اوقات بعضی از اسباب توهمیه، به خیال انسان میاد، به وهم انسان میاد که البته با به کار گرفتن این سبب چنین خواهد شد. استفاده کردن از توهمات، از اسباب توهمی، یہ وہ سراسر جهله، بلکه ممنوع در فقه اسلامی و در شریعت اسلامی. یکی واجب دیگری ممنوع، در مابین یک سبب دیگه که نه به او اندازه یقین نفر حاصله به ای که من از استفاده و به کارگیری این سبب میتونم به مقصود برسم، و نه توهمی محض، بلکه غالب گمان استفاده از او سبب صحیح جائز شرعاً، ولیکن اگر کسی به حالت برسه، توکل حالات او و مراتب او به حالت شخص هم بستگی داره. گاهی اوقات یک شخص هست که به او اندازه توکل و اعتماد بر خدا نسبت به رزق خود به مثل ابوبکر صدیق وری ندارده. پس اگر ابوبکر صدیق رضی الله عنه
تمام ما فی البیت خود را بیاره و پیغمبر تسلیم بکنه به عنوان صدقه فی سبیل الله و پیغمبر بپرسه که ما ترکت فی بیتک، ما ابقیت فی بیتک، او بفرمائے که ابقیت الله و رسوله. پیغمبر چیز نمیفرمائے، زیرا توکل ابوبکر رضی الله عنه را پیغمبر میدان. اما اگر توکل کم باشه، دل هرهره داشته باشه نسبت به امور دنیوی که ثواب چگونه خواهد شد، اونجیه که پیغمبر علیه السلام صدقه او را قبول نمیکنه. نه ایر به خود کو نگه دار، بلکه به اساس اصرار این صحابی که یک تخم طلایی را، یعنی یک طلای تخم مرغ مانند را به خاطر صدقه میاره، او به او طرف مندازه. حالات فرق میکنه. پس به این معنا نیه که سبب را به کار نگیر، سبب استفاده بکو، لیکن دل به پروردگار بسته کردن. درس مطالعه بکو، درس خود خور حفظ بکو، و ای که بعداً در امتحان چی خواهد شد، نتیجه امتحان چگونه میشه، باز کار پروردگاره. نماز و طاعت و عبادات و امور دینی خود را انجام بده، لیکن ای که به میدان محشر خداوند تبارک و تعالی چی خواهد کرد، او طرف خدایه. تو فقط اعتماد به خدا داشته باش، به اندازه حسن ظن تو به خدا، به اندازه گمان نیک تو به خدا، به همو اندازه خداوند تبارک و تعالی با تو معامله میکنه. حسن ظن، گمان نیک کی پیدا میشه؟ اعتماد و باور کی پیدا میشه به این که نتیجه امتحان من خوب خواهد بود؟ هنگامی که شخص به طریق صحیح درس بخونه، هنگامی که به طریق صحیح از اسباب استفاده بکنه، به هر اندازه که مایه قرب الله را در خود نزدیک بکنه، به همون اندازه توکل او، به همون اندازه اعتماد او، به همون اندازه انس او با خداوند تبارک و تعالی بیشتر میشه. از این جهت جناب حضرات صوفیین کرام و اولیاء عظام رحمهم الله در تعریف توکل قطع علایق نمیفرماید، قطع عن الوسائل نمیفرماید، بلکه نقص علایق ذکر میکنه و اجراء الصدق فی الخلایق. در معاملات خود با مردم از صداقت رفتار کردن، معامله نیک کردن، بعدا نواز به خداوند تبارک و تعالی سپردن. پس حاصل توکل چیه؟ شناخت صحیح پروردگار، بی که او تعالی متصف به قدرت و علم. هنگامی که همین شناخت صحیح نسبت به پروردگار کردی، از اسباب هم استفاده کردی، اونجایی که حسبنا الله و نعم الوکیل، پروردگار کفایت ما را میکنه، نسبت به هر چیز کافی ما میباشه، نعم المولا و نعم النصیر، از ته قلب باز میتونی بگی. گفتن جدایه، ولیکن اعتماد و اعتقاد و از ته قلب بالا شدن این موضوع و این سخن جدایه. به امیدی که خداوند تبارک و تعالی ما و شما را از جمله متوکلین حقیقی قرار بده.
و اعتماد و اعتقاد و اتکای ما و شما را به پروردگار و به وعده های او بیشتر بکنه، راسختر بکنه تا به وعده های بندگان. و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی آله و صحبه اجمعین.